بسم الله الرحمن الرحیم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، یک بحثی که در نظر از ما در سوسایتی از ما بحرانی شکل اختیار کرده او درباره نیمچه مذهبی افراد که در مسائل دینی اظهار نظر کرده است. مو در سوسایتی خود می‌گرنی که بعضی از افرادها که کدی علما نشست و برخاست یا بعضی از کتاب‌ها را می‌خوانند، دینی کتاب‌ها را، اینها آهسته آهسته لاشعوری طور پر، یعنی عمدی هم نیه، اینها مایند در سلسله دین اظهار نظر مونه، روایات معصومین علیهم السلام را توضیح میده و احکامات اسلامی را بیان مونن و همیتر بسیاری مطالب عمیق دین را امکان داره که اینا تشریح کنه برای جوانها یا برای دیگه افرادهای سوسایتی. حتی بعض اوقات میگن انسان کلاس هم اینها میگره. البته کلاس گرفتو دزی که باید یک روایت را نقل قول کنه یا یک گفتگوی از علما را او به هو امور بیان کنه، این جای بد نیه. لیکن اگر امات روایت را توضیح داد و روایت را تشریح کرد و اظهار نظر کرد و تفسیر بیرای کرد، این بسیار خطرناک مشنه. شما توخکین یک لاجیکلی گابسته، یک منطقی گابسته که دمنی هر فیلد، هر کسی که اکسپرت است، هر کسی که اسپیشلیست است در مزو فیلد خو او اظهار نظر میتونه. دکتر در فیلد از خود خو اظهار نظر میتونه، انجینیر در فیلد از خود خو میتونه، مکانیک در فیلد از خود خو میتونه. لذا عالم هم در فیلد از خود خو باید اظهار نظر کنه و غیر نباید دمنی سوسایتی باید اظهار نظر کنه در نگاه دین را بیان کنه و این بسیار خطرناک است. در نظر از ما میتر نیمچه مذهبیه یا نیمچه ملاها عمدن سوسایتی را در بر گرفتن و اظهار نظر مونه و در نظر از ما گفتم که بعضی از افرادهایی که سیکولار مشه و از دین نفرت پیدا مونه از خاطر امزی ایده از افرادهای نیمچه مذهبی است. لذا ما امیدوار هستم که موی چیز را به عنوان یک سوشال ایشو، به عنوان یک کرایسیس در نظر از ما باید موی را توخ کنی و برای حل چی علما باید فکرمند باشه، انجمنها باید فکرمند باشه، امام بارگاه ها باید فکرمند باشه. متاسفانه از اول که بجای انجمنها و امام بارگاه ها در ماه محرم خصوصا یا در ماه مبارک رمضان علمای دعوت میده که اونای اکسپرت هستن، اونایی که دین را صحیح فهمیدن، بعضی ذاکرین دعوت میدن یا بعضی از افراد هر حتی مانند از ما ولی ممکنه امامه بوشه، اونها را دعوت میدن که اونها ما در منبر میشنه، چون لفظی بسیار خوبصورت ادا مونن الفاظ ها را و خطیب بسیار دانا قوی است، یعنی از لحاظ ظاهری مجموعه زیاد کش میتونه، بس امام بارگاه ها و انجمنها هم امینا را کوی مونه و از بعد میگنی که دین چطور پیغام شی برای مردم داده موشه، جوانها داده موشه، بس زوبات چیز خود خو اثرات مخرب و تباه کننده برای سوسایتی میله دیگه، ایرا واقعا ما میگم بسیار خطرناک است. لذا ما امیدوار هستم که در این ماه محرم و اورال در تمام مراحل زندگی حتی مو خود از اول از خود شروع کنیم که آیا واقعا ما وقتی که اکسپرت نیستم ما آیا اظهار نظر دین میتونم یا نمیتونم در سلسله دین، در سلسله احکامات دین. واقعا در منی سوشل میڈیا آدم میگرنه بعض اوقات یگو که سوال که پرسان منه زگو عالم پرسان نمیگنی تایشی افعار کس ناکس ما نظر میده و از اول با یه مستکی علما، بعضی از علمایی که اونای اکسپرت است اونها کوتاهی کردن در سلسله کلاس گرفتو، در سلسله کارهای دینی که تبلیغات کو کنه. البته گفتم از اول با مردمم کم ذره سستی مونن و علمایی که باید دعوت دادشنا اونها را دعوت نمیده، کارهای سلیقه‌ای انجام میده. ذهنیتی از ما اگر در مطابق اونزو گواهی فلان عالم است اونو عالم دعوت میده یا اونو ذاکر دعوت میده، یعنی یک خاص سلیقه که داره مطابق سلیقه خو عالم ها را دعوت میده که مجموع زیاد شونه دیگه. ای که پیغام صحیح داده شونه یا پیغام صحیح کنورشن ده جوان ها ای دغم شینی است. صندوق امام باید پر باشه. یک ریاکاری که مجموع امام 2000 1000 3000 نفر است دغم زینام نه و متاسفانه او کرایسیسی که ایجاد شده در این سلسله در نظر از ما یک مشکلی که ایجاد شده، پرابلمی بسیار کلان
ای آینده خطرناکتر میشه و جوانها و جایی که نزدیک شدن ترک شدن طرف دین از دین جدا میشن و دور میشن. امیدوارم که مودزی سلسله یک لایحه عمل یا پروگرام جور منی مخصوصا انجمنها و آنهایی که مذهبی افراد پیش هستند در کارهای دین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.